سیگار الکترونیک با این هدف طراحی شده که ما یک جایگزین مشابه سیگار داشته باشیم ولی سالم‌تر باشه. اما تو سال 2019 طی سری مطالعات دیدن که اینها هم میتونن مضرات خودشون رو داشته باشن که تو این ویدیو علاوه بر اینکه این دو تا دسته سیگار رو با هم مقایسه می‌کنیم می‌خوایم بگیم آیا اصلا شیفت کردن از سیگار نخی به سیگار الکترونیک کار خوبی هست یا نه. خب اول مقایسه ما بزنیم تو مشکلات ریوی. دیدن که هر دو نوع سیگار، یعنی هم سیگار نخی و هم سیگار الکترونیک، میتونن باعث تحریک هم مجاری هوایی و هم شش‌ها بشن که مرتبط هستن با برخی بیماری‌های حاد مثل آسم، مثل برونشیت، مثل آمفیزم. ولی در طولانی مدت دیدن که خب سیگار، یعنی سیگارهای نخی، بیشتر میتونن باعث خب بیماری‌های مزمن ریه مثل برونشیت مزمن یا COPD بشن. البته در رابطه با سیگارهای الکترونیک هنوز مطالعات به قدر کافی نیستن، ولی دیدن همینها هم نسبت به افرادی که اصلا سیگار نمیکشن خب 40% شانس بیماری‌های مزمنشون هم افزایش پیدا کنه. و یه نکته جالبی که دیدن افرادی که هر دو نوع سیگار رو با هم استفاده میکنن، هم سیگارهای نخی استفاده میکنن هم سیگار الکترونیک، اینها نسبت به هر دو گروه شانس بیماری‌های ریویشون حتی میتونه بیشتر هم باشه. در رابطه با مشکلات قلبی به طور کلی ما میدونیم دیگه 20% از مرگ و میرهای ناشی از بیماری‌های قلبی به خاطر اسموکینگ و سیگار هست، چرا که هم باعث افزایش فشار خون میشه، هم باعث افزایش ضربان قلب میشه، با سکته قلبی در ارتباط هست. در رابطه با سیگارهای حالا الکترونیک این ارتباط ضعیف‌تر هست، ولی همونها هم دیدن نسبت به حالت عادی هم باعث افزایش فشار خون میشن و هم باعث افزایش ضربان قلب میشن. در رابطه با سرطان، طبق مطالعات ما میدونیم کسانی که سیگار نخی میکشن تقریبا 30 برابر شانس ابتلا به سرطان خودشون رو دارن افزایش میدن و به خصوص سرطان‌های مثل سرطان ریه، سرطان حنجره، سرطان کولون و سرطان سینه در این افراد بیشتر میشه. در رابطه با کسانی که سیگار الکترونیک مصرف میکنن این رابطه انقدر مستقیم دیده نشده، ولی دیدن خب ترکیبات سرطانزا تو سیگار الکترونیک هم هست دیگه، یعنی مثل استالدهید، فورمالدهید، نیتروزامین تو اینا هم هست. ولی هر چند گفتیم قدرتش به اندازه سیگارهای نخی نیست، ولی خب رابطه سرطان ممکنه برای اینا اتفاق بیفته. خب طبق چیزایی که گفتیم، حالا من از سیگارهای نخی و معمولی بیام سمت سیگار الکترونیک یا نه؟ طبق چیزایی که با هم گفتیم به نظر میرسه که سیگارهای الکترونیک نسبت به سیگارهای نخی خب ضرر کمتری دارن، ولی باید اینو در نظر بگیرید که مطالعاتی هم که برای سیگارهای الکترونیک انجام شده خیلی کمتره و اطلاعات ما در رابطه با اینها خیلی کمتر هست. پس بهتر از همه زمانی است که مثلا سیگار نکشید و خب اونو استفاده نکنید. ولی حالا اگه خب سیگار استفاده میکنیم، باز اگه میشه از روش‌های جایگزین نیکوتین درمانی مثل آدامس نیکوتین و اینها استفاده کنیم. ولی اگه خب حالا میخوایم همون حالت دود و اینها هم باشه، شاید سیگارهای الکترونیک به نسبت بتونن از سیگارهای نخی بهتر باشن. ولی همونجوری که گفتم حواستون باشه نشین جزء افرادی که هر دو دسته رو استفاده کنین، یعنی هم سیگار نخی و هم سیگار الکترونیک، چرا که ضرر این مثل که از همش بدتر است. امیدوارم مواردی که گفته شد به درتون بخوره و تونسته باشید یه راهنمایی در خصوص سیگارهای الکترونیک و نخی به دست بیارید. مرسی که این ویدیو رو تماشا کردید.